بینندگان گرامی کانال داستان شبانه سلام. به کانال خودتون خوش اومدین. در این ویدئو میخوام یکی دیگه از داستانهای عاشقانه و پرشور شاهنامه رو براتون بخونم. تا پایان ویدئو همراه ما باشید و با لایک و کامنت هاتون ما رو تشویق بفرمایید. داستان بیژن و منیژه. وقتی کیخسرو جهان رو در دست گرفت، سرنوشت با او یار بود و بر ایرانیان مهربانی میکرد و این چنین روزگار میگذشت. سرانجام یک روز وقتی همه بزرگان گرد شاه جمع شده بودند، شخصی آمد و برای ورود ارمانیان که در مرز توران و ایران زندگی میکردند اجازه خواست. کیخسرو آنها را پذیرفت و آنها ناله سر میدادند که از سوی ایران باغی خرم و سرسبز داشتند با درختان میوه‌دار که مدتی از گرازان به آنها حمله می‌کنند و کشتکار مردم را از بین می‌برند. اینک برای دادخواهی نزد پادشاه آمدند و به کمک وی نیاز دارند و چشمشان به اوست. کیخسرو با شنیدن سخنان آنها دلش به درد آمد و روی به پهلوانان گفت کدام یک از شما حاضر است به جنگ با گرازان برود و آنها را از بین ببرد تا پادشاه به او گوهرهای فراوان بدهد و خواسته هایش را برآورده سازد. پس بیژن داوطلب شد و پادشاه به او آفرین گفت و از گرگین خواست او را راهنمایی کند. آن دو با یوز و باز شکاری راهی شدند. وقتی به آنجا رسیدند گرازان را دیدند و بیژن با آنها روبرو شد. وقتی از گرگین کمک خواست او گفت تو از پادشاه گوهر و زر گرفتی و به سوی این جنگ و میدان آمدی، پس اکنون از من کمک نخواه، زیرا من فقط راهنمای تو هستم. بیژن به تنهایی با گرازان جنگید و آنها را کشت. دندانهایشان را کشید تا برای شاه ببرد. وقتی با خوشحالی بازگشت، گرگین از کار او دلش به درد آمد و از بدنامی خودش ترسید. پس فکر نادرستی در سر پروراند با اینکه در ظاهر شادمان بود و به بیژن تبریک گفت، اما شیطان در دلش رفته بود و برای او نقشه شومی داشت. پس به بیژن گفت سوی مرغزاری بروند که سمت توران است، زیرا منیژه دختر افراسیاب با صدها کنیز آنجا جشن میگیرد و هر یک مانند فرشته‌ای آراسته از بتکده چین هستند و اگر بتوانند چند تن از آن پری چهرگان را برای کیخسرو ببرد، نزد شاه بزرگ و ارجمند می شود. بیژن نیز فریب او را خورد و سرش پر از باد شد و با گرگین موافقت کرد و به فکر پلید او پی نبرد. هر دو به راه افتادند و وقتی نزدیک آن مرغزار رسیدند، بیژن جلوتر رفت تا سر و گوشی آب دهد و پس از آن دست به نیزه ببرند. وقتی رسید خود را پشت درختی پنهان کرد و به محل جشن نگریست. ناگهان منیژه که داخل سراپرده‌اش بود چشمش به بیژن افتاد و وقتی چهره ستاره مانند او را دید دلش لرزید. دایه‌اش را صدا زد و نزد بیژن فرستاد تا نام و نشانش را بپرسد و بداند قصدش چیست و برای چه ماهرویان را می‌نگرد. دایه با عجله به سوی بیژن رفت و پیغام منیژه را داد. بیژن خود را پسر گیو آزاده معرفی کرد و داستان گرازان را شرح داد و گفت اکنون می‌خواهد دختر افراسیاب را ببیند و به دایه گفت اگر این امکان را برایش فراهم کند به او تاج و گوهر می‌بخشد. دایه بازگشت و سخنان او را به منیژه گفت و وی بدون هیچ صبری بیژن را نزد خود پذیرفت. این چنین بیژن و منیژه کنار هم آمدند و سفره‌ها گستردند و نوشیدنی خوردند و 3 شبانه روز کنار یکدیگر گذراندند. پس از آن بیژن قصد بازگشت داشت، اما منیژه موافق نبود و از کنار او بودن سیر نشده بود. پس وقتی بیژن را مست و خشمگین دید، به کنیزان دستور داد در باده وی داروی بیهوشی بریزند. پس او را بیهوش کردند و منیژه وی را در کجاوه‌ای قرار داد و شبانه به کاخ خود برد. از آنجا که بیژن هنوز بیهوش بود، منیژه روغنی به وی داد تا بیدار شود. همین که بیژن بیدار شد و آن زیبارویی را کنار خود دید، از شیاطین به خداوند بزرگ پناه برد و وقتی جان خود را در خطر دید بر گرگین نفرین فرستاد. منیژه به او دلداری داد و گفت مردان باید گاهی در جنگ و گاهی به شادی باشند
پس اکنون دلشاد باش. آنها چندین روز با هم بودند تا اینکه دربان کاخ با خبر شد و به افراسیاب گفت دخترش جفتی از ایران برگزیده. افراسیاب خشمگین شد، گرسیوس را فرستاد تا به کاخ منیژه برود و آن شخص را در بند و اسیر نزد وی آورد. گرسیوس به سراغ بیژن رفت و او را با خاری و دستانی بسته نزد پادشاه توران برد. افراسیاب دستور داد بیژن را زنده بردار کنند. در همین هنگام پیران سر رسید و از ماجرای بیژن با خبر گشت و از دستور افراسیاب آگاه شد. پس از نگهبانان فرصت خواست و نزد افراسیاب رفت و ریختن خون سیاوش را، کینه‌خواهی ایرانیان و ویران شدن سرزمینشان را به او یادآوری کرد و افراسیاب را از دستورش منحرف ساخت. زیرا بیژن پسر گیو پهلوان بود و با کشتن او ایرانیان دوباره به توران حمله می کردند. پس به پادشاه گفت بهتر است او را اسیر کنی و در بند بیاندازی و در چاه عمیقی زندانی کنی تا عبرت ایرانیان گردد و دیگر اثری از او باقی نماند. افراسیاب سخن پیران را پذیرفت و این گونه بیژن را با بندهای آهنین و سنگین بستند و در چاهی عمیق و تاریک انداختند و سنگ بزرگی روی آن گذاشتند. آنگاه افراسیاب به گرسیوس دستور داد منیژه را بدون تخت و تاج بر سر چاهی که بیژن در آن اسیر بود رها کنند. منیژه نیز با دلی پرخون و رخساری پر از اشک اطراف آن چاه میگشت و آواره شده بود و از خانه های مردم نانی میگرفت و از سوراخی درون چاه میانداخت و به بیژن میرساند. بیژن نیز از درد و اندوه فریاد میکشید. وقتی گرگین دید بیژن بازنگشت دنبال او رفت، ولی او را پیدا نکرد. پس ناامید شد و از کار خود پشیمان گشت و با دلی نگران سوی ایران بازگشت. گیو که فهمید گرگین تنها برگشته بسیار ناراحت شد و مدام سراغ بیژن را می‌گرفت تا اینکه دانست او دروغ می‌گوید و جادو و افسونی در کار نبوده و سخنان گرگین مبنی بر اینکه پس از جنگ گرازان و کشتن آنها گورخری مانند فیل آمده و بیژن دنبال او رفته و ناپدید گشته و بر نمی‌گردد همه دروغ است. پس نزد شاه از گرگین شکایت کرد و گفت او دروغ میگوید و باید بگوید چه بلایی بر سر پسرم آورده و پادشاه باید آن را بررسی کند. کیخسرو بسیار خشمگین شد و دلش از فکر بیژن به درد آمد. وقتی سخنان درهم و پراکنده گرگین را شنید و رویش را زرد دید دستور داد وی را در بند بکشند و به گیو گفت ناراحت نباشد، زیرا سوارانی دنبال بیژن میفرستد تا خبری بگیرند و از سوی دیگر وقتی فروردین رسد و اثری از بیژن نباشد در جام جهان نمای خود مینگرد تا نشانی از او در 7 کشور بیابد. پس این چنین گیو دلش آرام گرفت و تا سرانجام نوروز فرا رسید و کیخسرو به درگاه خداوند ایستاد و در جام جهان بین نگاه کرد و در 7 کشور دنبال بیژن گشت تا اینکه او را درون چاهی در توران زندانی دید که دختری مشهور از او پرستاری می کند و بیژن در رنج و عذاب است و خون می گرید. گیو خبردار شد و به این نتیجه رسیدند که کسی جز رستم نمی تواند یاریشان کند. پس کیخسرو نامه‌ای به رستم نوشت و از او تقاضای کمک کرد و به دست گیو داد تا به رستم برساند. گیو نامه را به رستم رساند و ماجرا را برایش شرح داد. رستم خشمگین شد، گریه کرد، زیرا با گیو خویشاوند بود و دخترش همسر آن پهلوان بود و خواهر گیو نیز همسر رستم پیلتن بود که فرامرز سربلند را از او داشت و بیژن که پهلوانی نامدار بود از دختر رستم زاده شده بود. پس رستم به گیو گفت آسوده باش و 3 روز بعد با یکدیگر سوی ایران آمدند و نزد کیخسرو رفتند. کیخسرو از رستم پذیرایی کرد و به او گفت تو همیشه سپر بلای ایران و ایرانیان بوده ای و مانند سیمرغ پر گسترده و پشتیبان شاهان گشته ای. اینک برای رهایی بیژن کاری بکن و چاره‌ای بیاندیش. رستم پهلوان موافقت کرد و دیگران او را تحسین گفتند. گرگین که از آمدن رستم خبردار شده بود پیامی برایش فرستاد تا نزد شاه میانجیگری کند و او را از بند آزاد سازد.
رستم نیز در پاسخ به او ابتدا پرخاش کرد و پس از 3 روز برای گرگین از شاه امان خواست تا او را از بند آزاد کند. اما چون پادشاه از این کار سرباز زد، رستم دلاوری‌های گرگین در جنگ‌ها را به او یادآوری کرد و سرانجام توانست کیخسرو را راضی به بخشش کند و گرگین را از بند رها سازد. پادشاه از رستم درخواست کرد برای نجات بیژن چاره‌ای بیندیشد و رستم در پاسخ گفت برای این کار گنج و گوهر نیاز است، زیرا باید مانند بازرگانان به توران وارد شود و جایگاه بیژن را پیدا کنند و با نقشه او را آزاد سازند. پس شاه دستور داد در گنج ها را گشودند و رستم هرچه نیاز داشت برداشت. او 10 باره شتر دینار و 100 باره شتر جامه و لباس انتخاب کرد و 1000 تن از سپاهیان را نیز در اختیار گرفت و پهلوانانی مانند گرگین، زنگنه‌شاوران، گستهم، گرازه، رهام، فرهاد و اشکش را به یاری گرفت و کاروان و سپاه را به حرکت درآورد. وقتی نزدیک مرز رسیدند، سپاهیان آنجا مستقر شدند و رستم با آنان گفت اینجا بمانید و اگر پروردگار جان مرا گرفت با چنگال تیز آماده جنگ باشید. آنگاه با پهلوانان نامدارش سوی توران روان شد و در قالب بازرگانی با کاروان گوهر سوی ختن رفتند و رستم خود را در نقش بازرگان به پیران رساند و هدایا و اسبان گران قیمت به او بخشید و از پیران خواست مکانی در شهر به او بدهد تا بتواند آنجا داد و ستد کند و حفاظت و پشتیبانی کالایش را نیز بر عهده بگیرد. پیران رستم را نشناخت و هدایایش را پذیرفت و قبول کرد. کاروان در شهر بساط کند و خرید و فروش نماید. این گونه رستم برای خود جایگاهی انتخاب کرد و بارهایش را بر زمین گذاشت و مردم از هر سوی شهر دورش جمع شدند. وقتی منیژه با خبر شد کاروانی از ایران به شهر آمده، با سری برهنه و روی گریان خود را به آنها رساند و پیش رستم رفت و نام و گیو و گودرز را بر زبان آورد. سپس از بیژن سخن گفت و پرسید آیا از او خبری به ایران نرسیده و پدرش نمی‌داند او در بند است تا چاره‌ای بیندیشد و به فریادش برسد، زیرا پاهای بیژن در زنجیر سنگین و دستانش در بند آهنین گرفتار است و تنش زخمی و لباسهایش پرخون گشته و من از پرستاری او شب و روز ندارم و شایسته است اگر تو با عظمت و پیروزی به ایران بازگشتی احوال بیژن را به گوش گیو یا رستم برسانی و به آنها بگویی بیژن در زندان است و بیش از این صبر نکنند که او از دست می رود. وقتی رستم سخنان منیژه را شنید ترسید که او جاسوس تورانیان باشد و فریادی بلند بر او زد. منیژه به گریه افتاد و گفت اگر نمیخواهی با من سخن بگویی پس مرا از خود مران، زیرا دلی پرخون دارم که از درد ریش گشته و شاید ایرانیان به تهیدستان پاسخ نمیدهند و احترامی نمیگذارند. رستم دلش برای او سوخت و پرسید چرا این چنین زار و خوار گشته ای؟ و به این دلیل بر تو فریاد زدم که بازارم را به هم زدی و مرا از خرید و فروش باز داشتی. از من آزرده نباش، چون من به شهر کیخسرو رفت و آمدی ندارم و آن پهلوانان را نمی شناسم. آنگاه رستم دستور داد خوردنی‌های بسیاری برای منیژه آوردند. از او پرسید چرا چنین شده و منیژه گفت دختر افراسیاب است و خداوند سرنوشتش را این گونه رقم زده و برای رهایی بیژن بیچاره که در چاه اسیر است نزد آنها آمده است تا شاید ایشان خبری به گودرز، گیو، رستم و پادشاه برسانند و بتوانند بیژن را آزاد کنند. سپس بسیار گریه کرد و رستم دستور داد مرغی کباب شده در نان بپیچند و پنهانی انگشترش را در آن گذاشت و به منیژه داد و گفت این را برای آن زندانی در چاه ببر و به او بده. منیژه دوان دوان خود را به چاه رساند و آن مرغ را به بیژن داد و گفت کاروانی از ایران به توران آمده است که بازرگانش مردی با عظمت و باهوش است و این خوراک را او برای تو فرستاده. وقتی بیژن دست به غذا برد انگشتری میان آن پیدا کرد که نام رستم رویش نوشته شده بود. بیژن با دیدن آن انگشتر دانست دوران غم و اندوه به پایان آمده و از شادی خنده‌ای کرد که منیژه بسیار متعجب شد
و علتش را پرسید. بیژن از او پیمان و سوگند محکمی گرفت تا پیش کسی سخنی نگوید و لب باز نکند و گفت آن مرد بازرگان رستم است که برای نجات من به توران آمده. آنگاه منیژه را سوی رستم فرستاد تا پیامی به او بدهد. وقتی منیژه این کار را کرد رستم دانست بیژن حقیقت را با او در میان گذاشته است. پس به منیژه گفت به آنجا برود و نزدیک چاه کوهی از هیزم درست کند و شب هنگام آن را به آتش بکشد تا رستم و همراهانش با دیدن نور و روشنایی آن بتوانند چاه را پیدا کنند و سوی آنها بیایند و بیژن را آزاد نمایند. منیژه این چنین کرد و هنگام شب آتشی برپا ساخت. رستم و پهلوانان لباس جنگ پوشیدند و به سوی دشت رفتند و با دیدن روشنایی آتش چاه را پیدا کردند و منیژه را دیدند که با دلی پرتاب آنجا ایستاده. رستم به پهلوانان دستور داد سنگ را از روی چاه بردارند، اما آنها هرچه تلاش کردند موفق نشدند. پس رستم از اسب پیاده شد و با یک حرکت سنگ را جابجا کرد و بیژن را صدا زد و از حالش پرسید. وقتی بیژن از روزگار ناله کرد و رستم را فریادرس خود دید، رستم به او گفت در صورتی که گرگین را ببخشد و از او کینه‌ای به دل نداشته باشد او را از چاه بیرون می‌کشد و نجات می‌دهد. در غیر این صورت سنگ را بر جایش می‌گذارد و او را رها می‌کند. بیژن پذیرفت و اعلام کرد که از گرگین کینه‌ای به دل ندارد. پس رستم طنابی انداخت و بیژن را با دست و پای بسته بیرون آورد و زنجیرهای سنگین را پاره کرد و بیژن درمانده را آزاد ساخت. آنگاه همه سوی جایگاهشان بازگشتند و منیژه نیز همراهشان بود. بیژن سر و بدنش را شست و جامه‌ای نو بر تن کرد. سپس گرگین نزد او آمد و از وی عذرخواهی کرد. بیژن نیز او را بخشید و کینه از دل بیرون کرد. آنگاه شتران را بار کردند و بنه را بستند. رستم اشکش را همراه بنه فرستاد تا جلو برود و منیژه را نیز با آن راهی کرد و از بیژن هم خواست با آنها برود، زیرا می‌خواست آن شب دل از کینه افراسیاب خالی کند و با پهلوانان بر او حمله ببرد. و از آنجا که بیژن مدت بسیاری در چاه زندانی بود، احتمال داشت توان جنگیدن نداشته باشد و نتواند نبرد کند. اما بیژن نپذیرفت و اعلام آمادگی کرد و همه شجاعانه به جنگ افراسیاب رفتند. وقتی به آنجا رسیدند رستم در را باز کرد و همه وارد شدند و نگهبانان را سر بریدند. رستم نعره‌ای زد و افراسیاب را مرده خواند. وقتی افراسیاب از خواب بیدار شد بر سپاهیانش فریاد زد که راه را بر آنها ببندند و خود از آنجا فرار کرد. رستم و پهلوانان بیدرنگ همه را کشتند و هیچ کس باقی نماند. پس از آن با غلامان و کنیزانی که از کاخ افراسیاب به غنیمت گرفته بودند راهی شدند و دیگر در توران درنگ نکردند و به سوی مرز ایران رفتند. رستم نیز به سپاهیان فرمان آماده باش داد، زیرا احتمال حمله سپاهیان افراسیاب وجود داشت. وقتی دیدبان از آمدن سپاه توران خبر داد، همه به سوی دشت سرازیر شدند. پس دو سپاه مقابل یکدیگر صف کشیدند و شیپورها و طبلها نواخته شد و جنگ آغاز گشت. هر دو سپاه به حرکت در آمدند و بر کلاهخودها و جوشنها مانند تگرگ گرز می‌بارید. رستم می‌تاخت و سر بزرگان را از تن جدا می‌کرد. آنگاه اشکش را به سوی راست سپاه توران حرکت داد و گرسیوز را درمانده کرد. رخام، گرگین و فرهاد نیز به سمت چپ سپاه دشمن حمله کردند و آنان را پراکنده ساختند. افراسیاب که سپاهیانش را کشته دید به سوی توران برگشت و شکست خورد. رستم بسیاری از جنگاوران تورانی را به اسیری گرفت و غنایم زیادی به دست آورد و تقسیم کرد و با پیروزی و شادی سوی ایران بازگشت. وقتی شاه ایران از آمدن آنان باخبر گشت بسیار شاد شد و به استقبالشان رفت و با دیدن بیژن بر رستم آفرین گفت و سفره‌ای انداختند و جشن گرفتند. پس از آن رستم تصمیم گرفت به سیستان بازگردد که کیخسرو با جامه‌ای گوهرباب، کلاه، جامی پر از گوهر و 100 اسب و شتر به او آفرین گفت و وی را راهی کرد. آنگاه بیژن را صدا زد
و از رنج طاقت فرسایش سؤال کرد. او که از درد و رنج فراوان منیژه دلش به درد آمده بود، هدایا و اموال بسیاری به بیژن داد تا سوی آن دختر برود و با مهربانی و گرمی از او مراقبت کند و کنارش روزگار